سلام بچه، چطور حالت خوب باشه؟ من اکسسم، خیلی خوش اومدید. آقا داخل این ویدیو اومدم بلوی سکس پی سی رو آقا روی موبایل واسه تون بیارم. و آقا واسه کسایی که آقا نمیدونن بلوی سکس چیه، آقا داخل پی سی وقتی که شما پی سی بگیرید فری فایر نمیتونید مثلا برید از مایک دانلود کنید، خود فری فایر رو تو پی سی نمیتونید آقا دانلود کنید، باید شبیه ساز بریزید که اسمش بلوی سکسه و بهترینش همینه. و با اون بلوی سکس میتونید فری فایر رو دانلود کنید و از داخل اون شبیه ساز باید برید داخلش. و همه یوتیوبرایی که پی سی دارن، حالا مثل مستر وانشاد، مموتی، حسین امیل، حالا همه اینا با بلوی سکس پلی میدن. و حالا من آوردم نسخه موبایلش رو واسهتون بیارم و دیگه بهتون آموزش بدم. و ببینید داخل همین شبیه ساز یه چیزی هست به نام ایکس و وای که ببینید باعث میشه سرعت صفحتون اصلا فضایی بشه، خیلی سرعت صفحتون میره بالا و دیگه راحت میتونید هدشات بزنید. و حالا من یه هفته هم میشه که ویدیو نداشتم و من متاسفانه یه سرمای بد خورده بودم و دیگه حالا الان یکم بهتر شدم. و اینکه یا حرف میمونه دیگه، بریم واسه آموزش گول سکس خفن و دیگه تمام آموزشاش رو بهتون میدم که آقا چجوری تنظیماتش رو بچینید تا دیگه بتونید سرعت صفحتون رو خیلی ببرید بالا. پس این ویدیو خوشتون اومد حتما تا ویدیو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، آن زنگولش هم روی آل قرار بدید. این انسان رو سمت چپ میاد، اگر دوست داشتید فالو کنید و بزنید سراغ ویدیو. لیتس گو. خب دوستان گل، مثل همیشه آقا من هر برنامه‌ای که آموزش میدم توی چنل تلگرام میذارم که لینک چنل تلگرام داخل دیسکریپشن هست که میتونید آقا برید از اونجا برید داخل چنل تلگرام من عضو شید و دیگه هر کاری که میکنم توی چنل تلگرام میتونید خبر داشتید و برید برنامه رو بردارید. خب آقا وقتی وارد این برنامه بشه یه همچین فضایی داره که حالا اینجا 4 تا برنامه است که حالا همین فری فایر ما کار داریم. خب آقا ببینید این پایین سمت راست 3 تا گزینه است، یکیش علامت کیبورد چرخنده و یه دونه هم فلشه. آقا میزنید روی این کیبورد گزینه اولش. خب ببینید آقا این سمت چپ یه دونه چند تا گزینه واسه شما فعال میشه که آقا تنظیماتش هم زیاد سخت نیست که بهتون همشون آموزش میدم که دیگه بتونید همه چیز رو تنظیم کنید. خب آقا این اولی ایکس که باعث میشه سرعت صفحتون بره بالا، همون که اولی ویدیو گفتم ایکس و وای، این ایکس. و اینکه میتونید مثل من آقا بذارید که سرعت صفحتون بره بالا. من گذاشتم 94 از این نقطه ها و 49. حالا پایینیش هم وایه، سعی کنید تقریبا نصف ایکستون بذارید. حالا من گذاشتم 41، شما میتونید مثل من بذارید. و اینکه حالا این باعث میشه واقعا سرعت صفحتون آقا بره بالا و سعی کنید تقریبا مثل من بذارید که مثل من بذارید حالا بهتره. و اینکه من اینو تست کردم دیدم واقعا سرعت صفحه رو میبره بالا. خب یکم که بیایید پایین تر اینجا اومده نوشته آتیوار او مودو، یه همچین چیزیه. ببینید اینجا که من تیکش آقا اول تیکش فعال نیست، شما میزنید فعالش میکنید. و اینجا 2 تا گزینه این پایین داره که ببینید این اولیه رو واسه شما نمیم اول چیه، میاید میذارید روی 10 و دومیش هم اینجوریه میاید میذارید روی 4. اینم مثل همون ایکس و وای، اینم تاثیر داره روی سرعت بازیتون. و میایید این یکی هم تیکش رو فعال میکنید، فقط تیکش رو فعال میکنید. و اینکه دوباره این پایینم داره آتی و مودو، همون مثل همونه، اینم تیکش رو آقا فعال میکنید. خب بعدیش رزولوشنه که تقریبا واسه کیفیته. میتونید اینو حالا نسبت به گوشتون یا گوشتون ضعیفه بذارید 900 در 1600. حالا من با نسبت به گوشیم گذاشتم روی 1440 در 2560. خب آقا این پایین که بیاید ببینید مدل گوشیتون هر چیزی که هست آقا اینجا باید وارد کنید. ببینید شیائومی داره، سامسونگ داره، موتورولا که نمیدونم چه گوشیه اینم داره، و ال جی هم داره که حالا گوشی من شیائومیه. اگه واسه شما سامسونگ بذارید روی سامسونگ، اگه این یکی نمیدونم چه، اگه هم ال جی بذارید روی این. حالا واسه من همین شیائومیه، روی همین شیائومی میذارم. خب دوستان این بعدی هم که اینجا میشه آتراسو دو پوینتیرو یه همچه چیزیه. آقا اینو اول فکر کنم واسه شما اینجوریه
این واسه سرعت صفحتونه، بازم هم واسه سرعت صفحه است هم واسه نرم شدن صفحه است. آقا اینو میید تا آخر پر میکنید و این آخر هم که FPS. ببینید الکی همینجوری نید FPS رو بذارید رو 120. ببینید نسبت گوشتون باید بدونید که گوشتون تو چند FPS های 40 بذارید روی 40، اگه 70 بذارید روی 70، اگه 90 هم که بذارید روی 90. حالا واسه من 120 گذاشتم روی 120. همینجوری مثلا الکی اون نید بذارید رو 120 چون که باعث میشه که لگ بگیرید. با نسبت به گوشیتون سعی کنید اینو بذارید. و اینکه آقا اینم میشه از این تنظیماتش. وقتی هم که آقا اینو تنظیم کردید، این پایین دوباره گزینه آخر سمت چپ یه دونه علامت فلش، آقا اینو بزنید این پنجره حالا گزینه غیر فعال میشه. و دیگه وقتی که آقا این تنظیمات رو انجام دادید، از همینجا حالا اگه فری فایر مکس دارید بازی میکنید روی فری فایر مکس بزنید، اگر نه فری فایر عادی داری که روی فری فایر عادی بزنید. حالا من فری فایر عادی دارم میزنم و دیگه حالا وارد فری فایر میشه. حالا من اینجا رو کات کنم تا دیگه بریم سراغ فری. خب دوستان گل، آقا ما اومدیم توی فری فایر و حالا ببینید من سرعت صفحه آقا بهتون نشون بدم. ببینید خیلی واقعا سرعت صفحه رفته بالا و واقعا چیز خیلی خوبیه و هنوز من عادت نکردم که با این سرعت صفحه بخوام بازی کنم. دوستان ببینید واقعا خیلی میچرخه. حالا خودتون میتونید برید تست کنید و هیچ بنی هم نداره. من یه روز دارم روش استفاده میکنم و اینکه هیچ بنی هم نداره، خیالتون راحت. بفرما آقا یه هد مولایی با هنسفری، من با هنسفری فلجم ولی خب بازم میزنم میگه. واقعا یعنی سرعت صفحتون رو میبره بالا و واقعا برنامه خیلی خوبیه. حتما برید از چنل تلگرام من آقا این برنامه رو دانلود کنید و استفاده کنید و دیگه عشق کنید دیگه. حتما تنظیماتش آقا مثل مال من بچینید. بدبختم که وایساده خدا زده است. خب برادر یه دونه وودپکر به تو من نزنم. وودپکر دیزل بیرون. نخورد بخور. آها بنازم. اوه به به. اگرم آقا میخواید واسه گیل من تست بدید، حتما بیاید داخل چنل تلگرام من و اونجا به زودی تست گیل هم میگیریم. خب بنازم. تا الان 2 حریف رو زدیم و هیچ گانی هم نگرفت. خدا زده یه گانی بگیر بدبخت. من کجا گانی بیا مکس 7 و چاقو اینه که از اول اندازیم. آقا میخوام مکس 7 وان تپ بازی کنم. این فکر کنم اصلا بک داد. هلو برادر، خواهر، سیسترز، هلو. آقا اشکال نداره، شاید حالا اومد و بنازم. واقعا یعنی سرعت صفحه میبره بالا. ببینید یه دونه اینجوری کنید صفحه یه دور چرخیده. خیلی واقعا برنامه خوبیه. خب من در حالت عادی مثلا صفحه میچرخونم اینجوری میشه، اینجوری. اما اینا کنید راحت میتونید اینجوری موومنت بدید و اشغال کنید دیگه. برادر چرا نتت پریده؟ حالا هدتو بزنم من؟ یه داری فیلم بازی میکنی یا واقعا نتت پریده؟ الو آقا اشکال نداره، ما بازم این خدا زده رو میزنیم. خب چی بگیریم دیگه؟ هر چی بگیریم بدبخت رو زدیم دیگه. حالا اسنایپ پشت یخ بگیریم بزنیم اشغال. داداش جون مادرت بازی کن، یه دست حداقل بازی کن. گشنه زاده اوه برادر. آقا میخوام همینجوری بزنم بخور تو دلش. سرعت صفحه موومنت. نه آقا اینجوری نمیزنیم. اینجا اینجا آخ حاجی رویدش بود پس روید نخورد. بابا بنازم یه هد اسنایپ مولایی. آقا اینم بود از تستش دیگه. واقعا ببینید سرعت صفحه رو واقعا میبره بالا و خیلی برنامه خوبی هستش و دیگه تنظیماتش هم حتما آقا مثل تنظیماتی که من چیدم بچینید که دیگه قشنگ سرعت صفحه بازیتون بره بالا. خب آقا اینم بود از این ویدیو. این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو لایک کنید، چنل سابسکرایب کنید، اما زنگش رو آل قرار بدید. این انسان سمت چپ میاد. اگر دوست داشتید فالو کنید و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.